قیام آفرینان، دختران و پسران قهرمان ایران، به پاخواستگانی که چهره شهرهای ایران را با نور آزادی خواهی و حق طلبی روشنایی بخشیده اید. دست مریزاد که زمین را در زیر پای رژیم پوسیده ولایت فقیه به لرزه درآورده اید. به شهیدان سرفرازتان در درود، تویسرگان، نورآباد، ایزه، شاهینشهر، قحطریجان، همایونشهر و جویاباد اصفهان هزاران سلام. شما ملت ایران را به آرزوهای سرکوب شده 100 سالش نزدیک کرده اید. شما نشان دادید که ایران رها شده از ولایت فقیه و استبداد مذهبی ممکن است. ملت‌های به خون کشیده شده از ستم ولایت فقیه در خاورمیانه، از سوریه تا عراق و افغانستان برای پیروزی شما دست به دعا برداشتند. هر کس که در سراسر دنیا مدافع آزادی و دموکراسی است به شما امید بسته است و جهان صدای مظلومیت شما را میشنود و دولت‌ها و مجامع بین‌المللی یکی بعد از دیگری قیام شما را تحسین و حمایت می‌کنند. شهیدان ملت ایران از قهرمانان دهه 60 و زندانیان قتل عام شده در سال 67 تا قیام کنندگان سال 88 و شهیدان اشرف و لیبرتی به شما چشم دوختند. شما فرزندان ستارخان و مصدق و حنیف نژادید و قیام شماست که افتخارات ایران را زنده و سرشار می کند. امروز خامنه‌ای سردشخیم ولایت فقیه و همدستانش به تهدید شما رو آورده اند. آنها بیلان جنایت‌های خود را تبلیغ می کنند. نیروهای نظامی خود را برای مقابله با خیزش سراسری مردم ایران بسیج کرده اند. مزدوران موسوم به اصلاح طلب و اعتدالچی که 20 سال است از هیچ خدمتی به ولایت خوناشام فقیه فروگذار نکرده اند، حالا پرده ها را کنار زده خواستار سرکوب مردم آزادی خواه می شوند. آنها به هر تقلایی دست می زنند تا پیوستن فزاینده مردم به صفوف شما را متوقف کنند. اما در پس این تهدیدها سراپای رژیم زیر فشار وحشتی عظیم به خود میپیچد. ولایت فقیه با وجود همه قدرت نمایی‌هایش گرگ کاغذی است و در برابر قیام شما دوام نمی آورد، زیرا قدرت تعیین کننده شمایید، زیرا که بیشمارانید، زیرا که روز به روز بیشتر می شوید و وقتی که دست در دست هم متحد و یگانه و صمیمی به پیش می تازید، اراده متحد شما بر هر قدرتی غلبه می کند. آخوندها گمان می کنند که با بستن اینترنت و شبکه‌های اجتماعی قیام شما از پیشروی و گسترش باز می ماند. اما نمی دانند و نمی توانند بدانند که این قلب‌های به هم پیوسته شما و درد و رنج مشترک شماست که پیام حرکت و مقاومت را به همه جا میبرد و شهرها را یکی بعد از دیگری به خیزش در می آورد. تمام هموطنان را به برخاستن و پیوستن به امواج خروشان آزادی خواهی در سراسر ایران فرا می‌خوانم. هموطنان ساکن روستاها و حومه ها و حلبی آبادهای سراسر ایران، این قیام از آن شما و برای شماست. فرزندان قیام آفرین شما در میدان قطعی ترین نبرد در حال ورق زدن صفحه تاریک تاریخ ایرانند.
به یاری آنها برخیزید. و ای هموطنان عزیز، خواهران و برادرانم، قیام کنندگان و ارتش محرومان و غارت شدگان را در خیابانها تنها و بی‌دفاع نگذارید. اکنون زمانی است که باید کارگران، کشاورزان، بازاریان، کارمندان، معلمان، پزشکان، پرستاران، استادان و اقشار گوناگون به حمایت از آنها بپردازند. این قیامی است متعلق به تمام مردم اسیر و آزادیخواه ایران. هیچ فرصتی را برای حمایت و پیوستن به زنان قهرمان و دلیر مردانی که در خیابانها می جنگند و سینه سپر کرده اند از دست ندهید. در هر کجا که می توانید به تحسن و اعتصاب در کارخانه ها و ادارات و محیط های کار رو بیاورید تا دنیا اعتراض عموم مردم ایران را به حاکمیت منفور آخوندی ببیند و صدای خلق در زنجیر را بشنود. چنان که مسعود گفت ایران زمین و خلق اسیرش به پا خواسته و صبح نزدیک است. و پیام‌های او این روزها بسیار روشن و عملی است. بله، قیامی که شما به پا کرده اید قیامی است برای آزادی و دموکراسی و برای برابری و جدایی دین از دولت. قیام برای و این جنبش و قیامی است تا پیروزی. سلام بر مردم ایران، سلام بر آزادی، درود بر همه شما.